امشب در 24 خشم و اندوه گسترده جهانی در واکنش به اعدام 2 معترض در ایران. محمد قبادلو 9مین زندانی بود که با وجود باز بودن پرونده ناگهان اعدام شد. حملات جدید آمریکا و بریتانیا علیه مواضع حوثی‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی. تهران درباره به خطر افتادن امنیت منطقه هشدار داد. مرگبارترین روز برای نیروهای اسرائیلی از آغاز حمله زمینی به غزه با کشته شدن 24 سرباز. بنیامین نتانیاهو میگه تا پیروزی کامل جنگ ادامه پیدا میکنه. و دوئل سرنوشت‌ساز انتخاباتی ترامپ و هیلی در نیو همشایر. نظرسنجی‌ها بیانگر پیشتازی رئیس جمهوری سابق آمریکاست. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. اعدام محمد قبادلو جوان بازداشت شده در جریان اعتراضات پارسال در رباط‌کریم واکنش‌های بسیاری رو به همراه داشته. اون 9مین فرد بازداشت شده در جریان اعتراضاتی که حکم اعدامش اجرا شده. قبادلو متهم به زیر گرفتن یک کارمند نیروی انتظامی بود که البته حکم اعدامش در دیوان عالی کشور نقض شده بود. نرگس محمدی برنده جایزه نوبل صلح در یک پیام از زندان اعدام قبادلو رو قتل عمد حکومتی و جنایت خونده. او گفته که 61 زن زندانی سیاسی در زندان اوین در اعتراض به این حکم به این اقدام و برای توقف احکام اعدام اعتصاب غذا می‌کنند. امیر رئیسیان وکیل محمد قبادلو با طرح فهرستی از ایرادهای حقوقی این پرونده گفته پرونده موکلش در حال رسیدگی بوده و محمد قبادلو بدون اطلاع اعدام شده. به گفته آقای رئیسیان اجرای حکم اعدام موکلش بدون مجوز قانونی بوده و بی تردید قتل محسوب میشه. در همین حال فرهاد سلیمی زندانی عقیدتی کرد هم در شرایطی که در اعتصاب غذا به سر میبره اعدام شد. خانواده سلیمی برای آخرین دیدار فراخوانده شده بودند اما هنگام ورود به زندان به اونها گفته شد حکم اعدام اجرا شده. سلیمی به همراه 6 نفر دیگر از 14 سال پیش به اتهام محاربه و دست داشتن در قتل یک امام جماعت در مهاباد زندانی بودند که بارها بر بی‌اساس بودن این اتهامات تاکید کرده بودند. مهرانگیز کار حقوقدان اینجا در استودیو با ماست و موسی برزین حقوقدان هم از آنکارا به ما پیوسته. با خانم کار شروع میکنم. چرا اینقدر عجله در حالی که به نظر میومد ایرادات فنی و حقوقی زیادی در پرونده وجود داره؟ خب شاید به همین دلیل بود که عجله کردن در اجرای حکمی که کاملا غیر قانونی بود، اصلا حکمی وجود نداشت تا اونجایی که خود وکیل پرونده اطلاع داره. به نظر من این تعجیل و شتاب به علت همین نقص‌های فاحشی بوده که در جریان رسیدگی و وکیلشون آقای رئیسیان به خوبی و به دقت همه رو مطرح کرده و حقوقدانان هم امروز کاملا جزئیات این همه نقض قانون رو که مخصوصاً نقض حکم بوده در دیوان عالی کشور که اصولاً وقتی که در دیوان عالی کشور اعاده دادرسی پذیرفته میشه در اونجا توقف اجرای حکم داده میشه به صورت موقت تا اینکه ببینن این مدارک جدیدی که بهشون ارائه شده چه اندازه در وضعیت اون متهم میتونه که مؤثر باشه. اینها بدون اینکه رسیدگی درستی بشه و بدون اینکه شعبه هم ارزی که دیوان عالی کشور فرستاده بوده پرونده رو به اون شعبه اصلا وقت و حق این رو داشته باشه که رسیدگی مجدد بکنه، از قرار بر حسب فرمان آقای محسنی اژه‌ای رئیس قوه قضاییه و چه بسا خود شخص آقای خامنه‌ای این پرونده رو اعلام کردن و دستور دادن که اصلا رسیدگی نشه در اون یکی شعبه و دوباره برگرده به اون شعبه‌ای که به خاطر اشکالی که در کارش بوده اعاده دادرسی رو دیوان عالی کشور پذیرفته بود و همون حکم رو برن و اجرا کنن. به نظر من تعجیل به خاطر این بود که این موارد مهم نقض قانون برملا نشه و اینا اعدام بشن، چون به نظرشون میرسه که یک نیروی انتظامی یا نظامی یا هر چیز دیگه که از نیروهای امنیتی است جان و حیاتش
بیش از اون اهمیت داره که بخواد قانون یک کمی رسیدگی بکنه. آقای برزین، چقدر فکر میکنید که اجرای چنین حکمی یک مقدار زهر چشم گرفتن هم هست از معترضان برای تظاهرات‌های احتمالی بعدی؟ بله، ببینید همیشه مسئله اعدام در ایران صرفاً یک مقوله حقوقی نبوده، بلکه یک مسئله امنیتی و سیاسی بوده و ملاحظات امنیتی همیشه به اصطلاح پررنگتر بوده. خب هدف اصلی هم این بوده که یک رعب و وحشتی ایجاد بشه در بین جامعه و از طرف دیگه به خودی‌ها این پیام رو بدن که اگر شما دچار مشکلی شدید، ضرب و جرحی دیدید و یا کشته شدید، ما حتما انتقام شما رو به سخت‌ترین وضعیت ممکن خواهیم گرفت. ببینید ظاهرا خون خودی‌ها رنگین‌تر از خون دیگر شهروندان است. این همه کشته شده در تظاهرات بوده با شلیک ماموران. برای هیچ یک از اینها یک پرونده مؤثر به اصطلاح رسیدگی نشد، تشکیل نشد. در عوض هر جا که یک خونی از دماغ یک ماموری ریخته شده، خیلی چند نفر رو گرفتن و پرونده سازی کردن، اعدام کردن، حبس کردن. این شتاب زدگی که خانم کار فرمودن فقط در اجرای حکم هم نبود، در رسیدگی هم همینطوری بوده. ببینید اتفاق در 31 شهریور میفته، حکم دادگاه به قصاص در 3 دی صادر میشه، یعنی حدوداً 3 ماه قبل اون هم، یعنی در طی 2 ماه دادگاه انقلاب هم ایشون رو بابت افساد فلز به اعدام محکوم میکنه. خب مردم اینجا حتما میپرسن که چطوره وقتی که یک کسی کوچکترین مشکلی داره، مثلا یه چکی داره، یه قرضی داره، یه 3-4 سالی حداقل باید این سالن‌های دادگاهو بره بالا و بیاد پایین، ولی یه پرونده‌ای به این مهمی خب در عرض 3 ماه تحقیقات انجام شده، نمیدونم اتوپسی انجام شده، شاهدها رو آوردن و دیگر مسائل و وضعیت روانی خب متهم. خیلی اینجا مسئله مهمی بود که آیا اصلا فرصت شده که اینها بررسی بشه. اون شتاب زدگی که در دادرسی داشتیم قطعاً باعث شده که یک سری از اصول دادرسی رعایت نشه. خب همون شتاب زدگی هم در اجرای حکم داشتیم. خب باید پرسید چرا منتظر نشدید که دادگاه هم عرض رسیدگی کنه؟ خب چه اصراری داشتید؟ میگذاشتید که دادگاه هم عرضم رسیدگی بکنه، باز بعدش هم مسئله میرفت به دیوان عالی. واقعا بعضی وقتا این شتاب زدگی رو، این همه تعجیل رو نمیشه اصلا به اصطلاح با عبارات حقوقی تفسیرش کرد و بیان کرد. ممنونم از هر دوی شما. موسی برزین، حقوقدان از آنکارا، و اینجا در استودیو هم مهرانگیز کار، حقوقدان. ممنونم از هر دوی شما. این رو هم اشاره بکنم که در بخش دوم برنامه 24 مفصل به این موضوع میپردازیم. در پی اعدام محمد قبادلو و فرهاد سلیمی، ایرانیان مقیم تورنتو و همینطور اینجا در واشنگتن دی سی تجمع اعتراضی برپا کردند. این تجمع‌ها در شهرهای دیگری هم در جریان هست، ولی در تورنتو همونطور که گفتم و واشنگتن دی سی تجمعات گسترده‌ای هست. در شبکه‌های اجتماعی هم ایرانیان زیادی واکنش نشون دادند. تا لحظات دیگر به تورنتو خواهیم رفت، با مهسا مرتضوی خبرنگارمون در اونجا صحبت می‌کنیم و همینطور مرضیه حسینی که مقابل دفتر حفاظت منافع ایران در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. اول به تورنتو میریم. مهسا، چطور بوده مراسم امروز؟ چه میگن معترضان؟ فردا سلام به تو و همراهان برنامه 24. البته تجمع اینجا هنوز شروع نشده، اینجا ساعت کاری هست، هنوز میانه روز ساعت 4 بعد از ظهر به وقت محلی که حدوداً 1 ساعت مونده قرار هستش که ایرانیان مقیم تورنتو اینجا بپیوندن. اما اتفاقی که افتاده این هست که از دیشب قبل از اینکه محمد قبادلو اعدام بشه، میلاد محمدی اینجا تحسنی رو برگزار کرده. در همین جایی که پشت سر من می‌بینید عکس‌هایی رو چسبونده از محمد قبادلو
محمد مهدی کریمی و دیگر کسانی که در انتظار اعدام هستند یا اعدام شدن و همچنین از برادر خودش شهریار که در خیزش انقلابی سال گذشته 27 آبان با شلیک مستقیم نیروهای سرکوبگر کشته شد. شاید یادمون باشه عکساش بسیار فراگیر شده بود در رسانه‌های اجتماعی. شهریار کسی بود که از پیکر بیجان دوستش محافظت کرد تا نیروهای سرکوبگر نتونن اون رو بربایند و بعدش روز بعد از خاکسپاری مراسم دوستش محمد حسن‌زاده خودش هم کشته شد و میلاد از همون روزها با فراخوان‌ها با اعلامیه‌های مختلف سعی کرده در کنار مردم ایران باشه. خودش تاکید میکنه که باید فارغ از گرایش‌های حزبی و گروهی باشه و امروز هم اینجا هست تا صدای هموطنانش باشه. بعد از اینکه متوجه شد که حکم اعدام اجرا شده تصمیم گرفت تحصن خودش رو ادامه بده تا روز شنبه. امروز فراخوانی رو در واقع منتشر کرده تا مردم به او بپیوندن، اطلاع رسانی بکنن، آگاهی رسانی بکنن، هم به دولت کانادا هم در این منطقه‌ای که منطقه پرجمعیت ایرانی هست. همینجا که من ایستادم کسانی که عبور میکنن فیلم میگیرن، عکس میگیرن، میان پرسجو میکنن و براشون مهم هست که بدونن که ایرانیان چه میکنن با این همه سرکوبی که در این کشور جریان داره. در عین حال از وزارت امور خارجه کانادا خواستم که بازتابی داشته باشن نسبت به این حکم اعدام ها. وزارت امور خارجه کانادا، دولت کانادا بارها در تمامی مواردی که اعدام ها انجام شده بود حکم اعدام رو یک عمل وحشیانه و غیر انسانی خوانده و این بار هم ضمن اعلام همدردی خواسته تا چند ساعت بهشون زمان بدیم تا واکنش رسمی خودشون رو منتشر بکنن. از میلاد میخوام اینجا به من بپیونده. میلاد، روزهای سردی هم هست و تو اینجا تحصن کردی و یک پیام واضح داری غیر از اینکه خودت احساس همدردی میکنی با خانواده‌های جانباختگان به دلیل اینکه خودت این احساس رو تجربهش کردی، علاوه بر اون کار بزرگتری میخوای انجام بدی، پیامی رو میخوای مخابره بکنی. بیشتر از تو میشنویم. درود بر تمام هموطن‌های عزیزم. من خیلی پیامو کوتاه برسونم، اینی که فقط من تا روز شنبه همینجا هستم، شبانه روز 24 ساعته اینجا هستم و از تمام مردم ایران در سر جهان میخوام که این اعتراضات رو تشکیل بدن و عکس العملی رو مستقیما به رژیم درنده جمهوری اسلامی نشون بدن. از تمام مردم ایران، از مردم ایران مقیم در تورنتو، ما 24 ساعته تا روز شنبه در ملسمن هستیم. ساعت‌های 5 بعد از ظهر هر روز ما جمع میشیم اینجا، بهمون بپیوندن اگر دوست داشتن و اینکه ما تا آخر امشب مکان تظاهرات روز شنبه رو جاشو تعیین میکنیم. از طرف خانواده‌های دادخواه، من و الهام اسعدزاده خواهر امیر جواد اسعدزاده ما این پیام رو به شما میرسونیم. بیایید بپیوندید و در روز شنبه یک اعتراضات یا تظاهراتی رو تشکیل بدیم که تا امشب ساعتش رو تعیین میکنیم. بیایم صدای این عزیزان باشیم قبل اینکه عزیزای دیگه رو ازمون بگیریم، قبل اینکه کسی رو ازمون بگیرن صداشون باشیم. و واقعا سرده، میدونم خیلی سخته، خیلی دردآوره، ولی اینو بدونیم که مردم داخل ایران از وجودشون، از زندگیشون دارن مایه میذارن، با توپ و تانگ و طناب دار دارن دست و پنجه نرم میکنن. پس یک ساعت اگر ما وقت بذاریم، به نظر من ایرانی بودن خودمون رو نشون میدیم. ممنون. میلا، سوال دیگه که ازت دارم اینه که یادآوری خاطرات از دست دادن برادرت الان برای کسایی که این روزها عزیزشون رو از دست دادن چه حس و حالی به تو میده و چقدر فکر میکنی که این همبستگی و در کنار هم قرار گرفتن میتونه قوت قلب باشه؟ ببینید، من واقعا همیشه بارها گفتم الان شهریار برادر من رفت دیگه، بر نمیگرده. این که من دردهای سنگینی کشیدم و نمیخوام خانواده دیگه این همچین دردی که من کشیدم و خانواده دیگه کشیدن اونا همچین دردی رو بکشن. نباید بذاریم کسی دیگه داغدار بشه و واقعا من فقط پیامم اینه که نذاریم کسی دیگه رو ازمون بگیرن و خیلی درد استخون، درد با تمام وجودمون این درد رو احساس میکنیم و به همین خاطره که ما تو این وضعیت، با این وضعیت خودم آسیب‌های جسمی اومدم اینجا. از شما مردم، من که مریضم، از شما مردمی که اینجا تو رفاه هستید، تو زندگی تقریبا آسایشی دارید، من هیچی ندارم،
به عنوان یک هموطن ازتون درخواست میکنم که بیایید صدای این عزیزان باشیم تا کسی دیگه این درد رو نکشن. خیلی ممنونم از تو. میلاد محمدی بود، برادر شهریار محمدی که خودش جان باخته هست در جریان خیزش انقلابی 27 آبان سال گذشته. همونطور که می‌بینی شرایط بسیار ابتدایی داره میلاد اینجا در زمستان بسیار سرد تورنتو. باید تاکید بکنم که سعی میکنه که صدای کسانی باشه که در ایران برای آزادیشون لحظه به لحظه مبارزه میکنن. بی‌نهایت ممنونم از تو مهسا مرتضوی. در تورنتو همونطور که گفتم، اینجا در واشنگتن دی سی هم تظاهراتی روبروی دفتر حافظ منافع ایران در روبروی سفارت پاکستان در جریان هست. همکارم مرضی حسینی اونجاست. اونجا به نظر میاد که تظاهرات شروع شده. چه میگن معترضان مرضی؟ بله فرداد، ما در مقابل دفتر حفظ منافع جمهوری اسلامی در واشنگتن دی سی هستیم. اینجا هم روز کاری است و هم هوا بسیار سرد هست، اما با این حال همونطوری که از تصاویر پشت سر من احتمالاً مشخص باشه شمار زیادی از افراد اینجا جمع شدن. مشخصاً اعتراض این افراد در واکنش به خبر اعدام محمد قبادیان و دیگر معترضان بازداشت و اعدام شده توسط جمهوری اسلامی ایران هست. اما در خصوص اهداف اصلی اون اینجا همراه من آقای سیامک آرام حضور داره و من از ایشون خواهش می‌کنم که مشخصاً خودتون هدفتون رو از برگزاری چنین اجتماع و تظاهراتی بفرمایید. قبل از هر چیزی سوگواری جمعیه. قتل حکومتی اتفاق افتاده. ما در کنار خانواده هر دو عزیزی که به قتل رسیدن هستیم، در کنار عزیزانشون و در کنار مردم ایران. اولین حرکتی که ما میتونیم بکنیم پشتیبانی و حمایت از مردم داخل ایران و اینکه اومدیم در مقابل ساختمانی که در واقع جمهوری اسلامی فکر میکنه با تداوم قتل‌های حکومتی میتونه رعب و وحشت رو ایجاد کنه. اما خیلی اتفاقات دیگه افتاد. نوید افکاری رو قبل از اتفاقات مهسا، قبل از قتل مهسا به قتل رسوندن، اما دوباره انقلاب مهسا ژینا امینی به وقوع پیوست و این مبارزه ادامه داره. گمان اونهاست جمهوری اسلامی به بنبست رسیده و فکر میکنه میتونه با این ابزار تحولات و اعتراضات و نارضایتی‌های داخل رو به خصوص در نزدیکی انتخابات مهار کنه. اما همین حضور مردم در سراسر دنیا، من فکر میکنم که گروه‌ها و در واقع سازمان‌های مختلفی الان در صدد هستن که این شنبه یا در روزهای پیش رو اقدامات مشابه و هماهنگی رو داشته باشن که حتی فشار بیارن به دولت‌های محل زندگیشون، دولت‌های محلی، که اونها بتونن دست کم این فشار حقوق بشری رو به جمهوری اسلامی بیارن که بتونه هزینه بیشتری رو به جمهوری اسلامی تحمیل کنه. متشکرم از شما و از شما خواهش می‌کنم اگر تشریف بیارین. خب هم هوا سرد هست، هم روز کاری. مشخصاً هدف شما چه هست و چقدر امیدوار هستید این دست تظاهرات و اقدامات در نهایت مثمر ثمر و اثر بخش بشه؟ خب این یک حرکت جهانی هست و ایرانیان تمام کشورهای دنیا از جمله در استرالیا، کانادا، اروپا دست به همچین تظاهراتی میزنن. شاید به صورت مقطعی به نظر بیاد که تأثیری نداره چون رژیم هنوز این چرخه اعدام و ادامه میده، ولی در واقع این هستش که دیوار برلین با یک تبر یک باره فرو نریخت، بلکه تکه تکه دیوار برلین فرو ریخت. زندان باستیل هم همینطور. به خاطر همین ما فکر می‌کنیم تمام این حرکت‌هایی که صورت می‌گیره تاثیرگذاره که نه تنها چرخه اعدام تو ایران تموم بشه و پایان پیدا کنه، بلکه منتهی بشه به سرنگونی رژیم جمهوری اسلامی که در واقع مبتکر و پشت تمام این جنایات هست. این جنایت اعدام آخر واقعاً باعث شد که افتضاح رژیم جهانی بشه که یک فردی که خود پزشک قانونی در ایران تایید کرده بود که ناراحتی بیماری روانی داره و در طبق قوانین خودشون نبایستی اعدام می‌کردن، دست به اعدامش زدن. حرکت هایی که کردن پروندهشو به شعبه هایی ارجاع دادن که منتهی به صدور حکم اعدامش و اجرای حکم اعدامش شد. یعنی واقعا ما با یه رژیمی سر و کار داریم که هیچ قانون و ضابطه‌ای نداره و تنها راه این هستش که هر کسی که وجدان داره، هر کسی که نسبت به جان انسانی و انسانیت احترام قائله، صدای مردم ایران و خانواده اونهایی که اعدام شدن باشه. متشکرم از شما. فرداد این رو هم اضافه کنم اگرچه این تظاهرات به طور مشخص در واکنش به اعدام‌های اخیر محمد قبادلو و فرهاد سلیمی صورت گرفته، اما در دست معترضان اینجا پلاکاردهایی هست از تصاویر نیکا شاکرمی و دیگر زندانیان سیاسی که فعلا در زندان‌های جمهوری اسلامی هستن و الان در حال حاضر ساعات آغازین این تظاهرات از انتظار میره با گذشت زمان افراد بیشتری اینجا جمع بشن. ممنونم از هر دوی شما. مهسا مرتضوی از تورنتو و مرضی حسینی از مقابل دفتر حفاظت منافع جمهوری اسلامی در واشنگتن دی سی.
وزارت خارجه سوئد در پاسخ به ایران اینترنشنال گفته فعلا نمیتونه آمار دقیقی از شهروندان سوئدی بازداشت شده در ایران ارائه کنه. این وزارتخونه گفته برای جلوگیری از پیچیده‌تر شدن روند رسیدگی به پرونده این افراد در ایران از اطلاع رسانی در این مورد خودداری میکنه. بنابر گزارش‌ها 2 شهروند سوئدی توسط نهادهای امنیتی جمهوری اسلامی بازداشت شدند. وزارت خارجه سوئد روز 27 دی ماه با احضار کاردار ایران خواهان آزادی همه شهروندان سوئدی شد که در ایران به صورت خودسرانه دستگیر شدند. جزئیات بیشتر این خبر در گزارش همکارم مهران عباسیان. از آغاز سال 2024 میلادی وزارت امور خارجه سوئد اعلام کرده که 2 شهروند سوئدی در جمهوری اسلامی ایران دستگیر شدند. یک پسر 20 ساله و یک مرد 60 ساله. هفته گذشته هم وزارت امور خارجه سوئد کاردار سفارت جمهوری اسلامی رو در سوئد احضار کرد. خب من 2 سوال از وزارت خارجه سوئد پرسیدم در همین رابطه. اول اینکه جزئیات این در واقع احضار کاردار سفارت جمهوری اسلامی به چه دلیل بوده و بعد خواستار این بودم که آیا وزارت خارجه میتونه تعداد بازداشت شدگان در زندان‌های جمهوری اسلامی رو به ایران اینترنشنال ارائه بده. در پاسخ وزارت خارجه که امروز به دفتر ایران اینترنشنال در استکهلم رسید اومده که کاردار سفارت جمهوری اسلامی برای این احضار شده بود. از او دولت سوئد خواسته که هرچه سریعتر شهروندان سوئدی و دو تابعیتی که در زندان‌های جمهوری اسلامی ایران هستند آزاد بشن و به سوئد برگردن. همچنین اعتراض داشته به موشک باران اقلیم کردستان عراق و این موضوع رو خواسته که به دولت جمهوری اسلامی ایران کاردار برسونه. همچنین در واقع درخواستی که از کاردار سفارت جمهوری اسلامی داشتن این بوده که گفته شده که دولت سوئد شنیده‌هایی به او رسیده که تعداد بازداشتی ها در ایران رو به افزایشه و تعداد افراد بیشتری از این چیزی که هست بازداشت شدن. خب در جواب سوال دوم وزارت امور خارجه گفته که نمیتونه فعلا آمار دقیقی برای اینکه این مسئله پیچیده‌تر نشه و محرمانه بمونه آمار دقیقی ارائه بده که چه تعداد از شهروندان سوئدی در ایران بازداشت شدن. خب همین جوابیه وزارت خارجه نشان بر این میده که به جز افرادی که فعلا علنی شده توسط وزارت خارجه تعداد دیگری از شهروندان سوئدی یا دو تابعیتی توسط جمهوری اسلامی ایران دستگیر شدن. خب به خاطر این روابط بین جمهوری اسلامی ایران و سوئد و این تنش‌هایی که به وجود اومده و افرادی که در ایران دستگیر میشن بارها وزارت خارجه اعلام کرده که از سفر به ایران خودداری کنین. همچنین در بیانیه اخیرش هم که هفته گذشته منتشر کرده باز هم این رو یادآوری شده. اما خب انتقادها به سوی دولت سوئد نسبت به گذشته خیلی بیشتر شده. یکی از انتقادها اینه که سال گذشته حبیب بوسیود شهروند دو تابعیتی ایرانی سوئدی در ایران اعدام شد و خیلی از کارشناسان در سوئد بر این عقیده هستند که واکنش دولت سوئد نسبت به این موضوع خیلی کم رنگ بوده و به همین دلیله که جمهوری اسلامی ایران این جرأت رو به خودش میده که شهروندان بیشتری رو در ایران دستگیر کنه. مهران عباسیان، سوئد. حوثی‌های یمن ساعتی پیش هشدار دادن به حملات جدید آمریکا و بریتانیا علیه مواضعشون پاسخ میدن. آمریکا و بریتانیا دیشب برای چندمین بار با هدف کاهش توانایی‌های حوثی‌ها در حمله به کشتی‌های تجاری در آب‌های دریای سرخ و خلیج عدن به مواضع این گروه در یمن حمله کردند. فرماندهی مرکزی آمریکا گفته به عنوان بخشی از تلاش‌های چند ملیتی برای پاسخ به افزایش فعالیت‌های بی‌ثبات کننده و غیرقانونی حوثی‌ها در منطقه سنتکام به همراه بریتانیا و پشتیبانی استرالیا، بحرین، کانادا و هلند حملاتی رو به 8 موضع حوثی‌ها انجام داده. این حمله در حالیه که انتقادها از استراتژی دولت بایدن در قبال حوثی‌ها بالا گرفته. از جمله سناتور ریک اسکات به همکارم آرش علایی گفته دولت بایدن به جای پاسخ قاطع از موضع ضعف عمل می‌کنه. بیایید بگیم که هر کاری که حزب الله، حماس یا حوثی انجام میدن در واقع کار ایرانه. دولت بایدن داره ضعیف عمل میکنه، مثل وقتی که تحریم ها رو کاهش داد یا پول ها رو به ایران داد. این روند ادامه داشته. دولت بایدن ایران رو به خاطر کارهایی که انجام میده پاسخگو نمیکنه. این فقط نشون دهنده ضعفه. منظورم اینه وقتی یه زورگو با مشت به بینی شما میزنه شما نمیایید بگید بیایید با هم دوست بشیم. این دقیقاً همون کاریه که بایدن داره انجام میده.
خود آرش علایی هم از کنگره به ما پیوسته. آرش، صحبت ریک اسکات رو شنیدیم، اون بخشی که میگفت هر کسی به آمریکایی حمله کنه باید بمیره. چقدر در خود کنگره خریدار داره؟ ببین، امروز به نظر می اومد که سناتورهای بیشتری با این نظر موافق بودن. به این دلیل میگم که جمهوری خواهان یک جلسه درون حزبی داشتن از طریق تلویزیون‌های داخلی کنگره داشت پخش شد و من دیدم که چند سناتور راجع به این مسئله صحبت کردن، از جمله سناتور اسکات. شما شنیدید از ایالت فلوریدا. خب ایشون مدت هاست که به شدت مخالف سیاست‌های دولت بایدن در قبال جمهوری اسلامی است. خودش نظامی بوده است، خدمت کرده است در منطقه خاورمیانه و بعد هم نگرش ایشون رو شنیدید که میگوید هر کسی به آمریکا یا حمله کند باید بمیرد. امروز شنیدین سناتور تامی تابرویل هم ایشون هم از حزب جمهوری خواه تقریبا صحبت‌های مشابهی کرد. گفت این حملات باید به حوثی‌ها افزایش پیدا کنه و دولت بایدن باید ستون فقرات خودش رو به قول سناتور سفت بکنه و بلند بیسته در مقابل حوثی‌ها. و بنابراین قبلا هم شنیده بودیم از سناتور لینزی گرام، دیگر سناتور جمهوری خواه از ایالت کارولینای جنوبی، ایشون که میگوید اصلا این حملات رو باید برد داخل خاک ایران و در خاک جمهوری اسلامی باید عملیات انجام داد. مخصوصا ایشون تاکید دارن روی سیستم های پالایشگاه های نفتی جمهوری اسلامی. ایشون میگوید بیشترش توسط سپاه پاسداران کنترل می شود، بعد اون پالایشگاه ها حمله کرد. اما به هر جهت این یک چیزی است که بیشتر جمهوری خواهان فعلا پشتشن تا دموکرات ها به نظر می آید بیشتر به فکر هنوز دیپلماسی هستند یا حداقل منتظرن که کاخ سفید استراتژی جدیدی اعلام کنه و همین صحبتی بود که به نظر من خیلی مهم اومد امروز. من همچنین با سناتور تیم کین از حزب دموکرات صحبت کردم از ایالت ویرجینیا. ایشون از اعضای ارشد حزب دموکرات هستند در سنای آمریکا. از ایشون پرسیدم راجع به تحلیلش در مورد اتفاقاتی که داره در دریای سرخ میافتد و سناتور تیم کین به من چنین گفت: من از افزایش تنش‌ها خیلی نگرانم. اینکه حوثی‌ها به کشتی‌های غیر نظامی حمله می‌کنن یه فاجعه است و جان‌های زیادی رو به خطر میندازه و موجب آسیب رسوندن به افراد زیادی میشه. با این حال مشخصه که تنش‌ها در حال افزایشه. ما سوالات زیادی در مورد استراتژی فعلی داریم و تمرکز اصلی ما باید بر کاهش تنش‌ها باشه. من سوالاتی دارم که هنوز پاسخهایی برای اون دریافت نکردم. پس خواهیم دید وقتی که پاسخ‌ها رو دریافت کنم چه احساسی نسبت به اونها خواهم داشت. همچنان با آرش علایی از کنگره آمریکا هستیم. آرش، از پاسخ سناتور کین میشد فهمید که منتظر اعلام استراتژی از طرف کاخ سفیده. آره، سوال بخش دوم من از سناتور کین این بود که چقدر از کاری که در کاخ سفید در منطقه میکنه رضایت دارید. ایشون گفت ما هنوز منتظر پاسخ است و واضحا حتی در دموکرات ها هم الان شما میبینید نارضایتی از سیاست دولت بایدن در قبال حوثی‌ها و جمهوری اسلامی. این که میخواهند سناتورهای دموکرات هم بگن خب حالا پایان این داستان چیست؟ آیا قرار است ایالات متحده برود مواضع حوثی‌ها حمله بکند؟ اگه واقعا قرار باشد حمله بکند، من از سناتور اسکات هم اینو پرسیدم آیا به معنی اینکه سرباز به منطقه بفرستن؟ چیزی که اینجا باید کنگره تصمیم بگیرد. آقای بایدن قبلا باید بیاد اینجا مجوزش دریافت بکنه، بعد بخواد هر کار اقدام نظامی رو انجام بده و شاید فردا دلیل اصلی که دولت بایدن هم هی پشت سر هم اصرار داره که این یه سری حملات دفاعی است. هی میگویند این حملاتی که به حوثی‌ها با اینکه هواپیماهای سوپر هورنت F-18 هواپیماهای F-16 میرن تو خاک یمن عملیات انجام بدن، پنتاگون میگوید این عملیات دفاعی است. شاید یک دلیلش این است که میخواهد از کنگره اجازه بگیرد دولت بایدن. و الان چیزی که تیم کین به ایران اینترنشنال گفت، الان دموکرات ها منتظرند که استراتژی کاخ سفید اعلام بکنه. من پیش بینی میکنم بعد از اینکه در عرض امروز و فردا در حالی که دموکرات ها در سنای آمریکا دارن با کاخ سفید بالاخره این داستان رو به مرحله آخر میرسونن، ما شاهد یک سری حملات دیگر هم به مواضع حوثی ها باشیم. فعلا به نظر میاد به اون انبارهای مهمات و انبارهای موشکی که اینا در زیر زمین داشتن دارن حمله میکنن و در واقع توانایی های اونها رو برای پرتاب موشک از بین میبرن. اگر دولت بایدن بتونه اینجا بیاد به کنگره بگه ببینید ما این
توانایی‌ها رو از بین بردیم، سکوهای پرتاب موشک رو زدیم، انبارهای مهماتشون رو زدیم، تموم شد دیگه. اینا نتونستن به جای حمله بکنن. اون موقع در دولت بایدن میتواند بیاد بگوید که یه استراتژی موفق است، با حملات هوایی تونستن هوتی‌ها رو متوقف کنن. اما اگر این به نتیجه نرسد، فردا خواهید دید که اینجا در کنگره انتقادات از دولت بایدن بیشتر خواهد شد. ممنونم از تو همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال، خبری فوری داریم. لحظاتی پیش رسانه‌های محلی در منطقه از جمله العربیه گزارش دادند که 2 حمله پهپادی به پایگاه آمریکایی عین الاسد در عراق دوباره صورت گرفته. بعضی از شبکه‌های اجتماعی نزدیک به سپاه پاسداران ایران هم این خبر رو تایید کردند. کانال تلگرامی سپاه پاسداران گفته که حمله پهپادی به پایگاه آمریکایی عین الاسد توسط مقاومت اسلامی عراق صورت گرفته. پنتاگون هم به بعضی خبرگزاری‌ها گفته که در جریان این ادعاها هست، اما هنوز نمیتونه اون رو تایید یا تکذیب بکنه. میدونید که این چندمین بار هستش که پایگاه هوایی عین الاسد مورد حمله گروه‌های نیابتی مورد حمایت ایران قرار میگیره. هرچند تا اینجای کار هیچ نیروی آمریکایی کشته شدنش تایید نشده، اما جراحاتی از جمله ضربات مغزی متوجه نیروهای آمریکایی شده که اون رو پیشتر پنتاگون تایید کرده بود. طبیعتاً این رو با مقامات آمریکایی پیگیری خواهیم کرد و اگر جزئیات بیشتری بیاد حتما شما رو هم در جریان قرار میدیم. همونطور که گفتم یک حمله پهپادی دیگر، العربیه میگه 2 حمله پهپادی به پایگاه آمریکایی عین الاسد در عراق در لحظات گذشته صورت گرفته. اما برگردیم به خبر درگیری‌ها با حوثی‌ها در رابطه با این حملات. ریشی سوناک نخست وزیر بریتانیا گفته در صورت لزوم لندن در دفاع مشروع از خودش در پاسخ به حملات حوثی‌ها تردید نمی‌کنه. آقای سوناک در پارلمان کشور گفت بریتانیا به کمک آمریکا برای قطع منابع مالی حوثی‌ها تمام تلاشش رو می‌کنه. ما از مؤثرترین ابزارهای موجود برای قطع منابع مالی حوثی‌ها استفاده می‌کنیم. ما در حال همکاری نزدیک با آمریکا در این زمینه هستیم و قصد داریم اقدامات تحریمی جدیدی را در روزهای آینده اعلام کنیم. به دستور من در طول شب نیروی هوایی سلطنتی موج دوم حملات علیه اهداف نظامی حوثی در یمن را انجام داد. ما این کار را انجام دادیم چون شاهد تهدید مداوم و قریب الوقوع حوثی‌ها برای کشتی‌های تجاری و نظامی بریتانیا و شرکامون در دریای سرخ و منطقه بودیم. مثل موج اول، حملات محدود به اهداف با دقت انتخاب شد تا حداکثر محافظت از غیر نظامیان انجام شود. ما تاکنون 10 موشک و پهپاد را که کشتی‌های غیر نظامی و نیروی دریایی سلطنتی را هدف قرار داده بودند سرنگون کردیم. ما به دنبال درگیری نیستیم. ما از حوثی‌ها و کسانی که از اونها حمایت می‌کنند می‌خواهیم این حملات غیرقانونی و غیر قابل قبول را متوقف کنند. اما در صورت لزوم بریتانیا در دفاع از خود تردید نمی‌کند. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی از مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، الان چندین حملات متعدد هم آمریکایی‌ها هم بریتانیایی‌ها تا اندازه علیه حوثی‌ها انجام دادن، ولی به نظر نمیاد خیلی تونسته باشن جلوی اقدامات اونها رو در منطقه بگیرن. اینطور نیست؟ خیر، نمیشه انتظار داشت که این حملات به طور کامل جلوی حملات حوثی‌ها رو بگیره. البته اگر با شدت قابل توجه برای مدت قابل توجه ادامه پیدا بکنه، با فرض اینکه جنگ غزه همچنان در جریان باشه و حوثی‌ها خودشون رو متعهد به حمایت از حماس بدونن، در اون صورت میشه انتظار داشت که قدری از آهنگ حملات حوثی‌ها کمتر بشه. ولی خب در اون صورت هم حوثی‌ها راههایی خواهند داشت برای اینکه به نوعی بتونن بر شدت حملاتشون یا بر پروفایل حملاتشون اضافه بکنن، از جمله استفاده از مین‌های دریایی که فکر می‌کنم که بیشترین تاثیر رو میتونه هم از نظر روانی و هم از نظر استراتژیک روی کشتیرانی در آب‌های دریای سرخ بگذاره. ولی در شرایط فعلی این حملات به همین شکل ادامه به نظر میرسه خواهد داشت، به صورت محدود و پراکنده. حوثی‌ها به موشک پرانی ادامه خواهند داد. اگر آمریکایی‌ها به طور دائم هواپیماهای شناسایی خودشون و هواپیماهای رزمی و شناسایی خودشون رو در آسمان یمن حفظ بکنند و آماده ضربه زدن باشند در یک شبکه
از هواپیماهای جنگنده که در آینده اگر F-35 هم بهش اضافه بشه که بسیار میتونه مؤثر باشه برای پیدا کردن و پاسخ سریع به تحرکات زمینی و دریایی حوثی‌ها، در اون صورت میشه انتظار داشت که از آهنگ حملاتشون کم بشه. ولی در این شرایط که هر از گاهی بمباران‌های صورت میگیره، فکر می‌کنم که تغییر چندانی نمیتونیم انتظار داشته باشیم، چون حوثی‌ها با وجود اینکه خب بخشی از منابع و ذخایر سلاح‌هاشون از بین میره در این بمباران‌ها، ولی به نظر میرسه که ذخایر و منابع قابل توجهی همچنان خواهند داشت. سکوهای پرتابشون متحرک هست، به سرعت میتونن جابجا بکنن و از طرف دیگه از موشک‌های به اصطلاح دامی یا هدف‌های کاذب هم برای گمراه کردن بخشی از این توان هوایی به سمت خودشون هم حتما استفاده کردن برخواهند. چقدر فکر میکنید که ممکنه چیزی فراتر از فقط حملات محدودی که الان داریم میبینیم صورت بگیره و یک یورش تمام عیار بکنن به سمت حوثی‌ها؟ خب ببینید، اگر هم یادتون باشه پیشتر صحبت کردید، به نظر من راه حل قطعی مشکل حوثی‌ها یک حمله بزرگ آبی خاکی برای تصرف کردن 300 کیلومتر، فقط 300 کیلومتر ساحلی که در اختیار حوثی‌ها هست در دریای سرخ میتونه باشه و نگه داشتن این ساحل و ترتیباتی که در آینده با دیگر دولت‌های یمن بتونه اتخاذ بشه با همکاری کشور عربستان سعودی برای دور کردن حوثی‌ها از مراکز استراتژیک بندر حدیده و همینطور شهر صنعا. اگه یادتون باشه سال 2018 ارتش امارات و نیروهای یمنی مورد حمایت امارات بسیار نزدیک شدن به تصرف حدیده. تنها 9 مایل از تصرف حدیده فاصله داشتند و حوثی‌ها در معرض از هم پاشیدن و شکست کامل بودند، ولی به دلایلی از جمله فشار ایالات متحده امارات از پیشروی بیشتر خودداری کرد و این فرصت بسیار طلایی رو از دست دادن برای اینکه از شر مشکل حوثی‌ها برای همیشه خلاص بشن. تاکید می‌کنم حوثی‌ها یک دولت واقعی نیستند، حوثی‌ها یک گروه شورشی هستند که از اداره کشور به شکل واقعی عاجزند و صرفاً با استفاده از روش‌های خیلی شبیه روش‌های حکومت اسلامی ایران دارن سعی می‌کنن بر مردم این کشور قسمت‌های پرجمعیت کشور یمن متاسفانه تسلط دارن. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی از واشنگتن. در مرگبارترین روز برای نیروهای اسرائیلی از آغاز حمله زمینی به غزه، ارتش اسرائیل اعلام کرده که دوشنبه 24 سربازش در غزه کشته شدند. 21 نفر از این سربازان در ساختمانی در غزه و 3 افسر چترباز هم در عملیاتی دیگه در جنوب غزه کشته شدند. در پی اعلام این خبر اسحاق هرتزوگ رئیس جمهوری اسرائیل گفته امروز روز تحمل ناپذیری برای اسرائیل. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم با آنکه دیروز دوشنبه در یکی از سخت‌ترین روزها برای ارتش اسرائیل بوده، اما این کشور جنگ رو تا پیروزی کامل ادامه میده. دیروز یکی از سخت‌ترین روزها از زمان شروع جنگ بود. ما 24 تن از بهترین پسرانمان را از دست دادیم، قهرمانانی که در دفاع از وطن جان باختند. من همراه با شهروندان اسرائیل برای تک تک آنها غمگینم. خانواده‌هایی که دنیایشان برای همیشه تغییر کرده اند را با آغوش می‌کشم. از همین جا برای بهبود مجروحانمان دعا می‌کنیم. ارتش اسرائیل در حال بررسی کامل این فاجعه است. ما باید از این فاجعه درس بگیریم و هر کاری برای امنیت و سلامتی سربازانمان انجام دهیم. ما در میانه یک جنگ ناعادلانه هستیم. در این جنگ دستاوردهای بزرگی از جمله امروز در تکمیل محاصره خان یونس وجود دارد، اما قیمت‌های بسیار سنگینی نیز پرداخت می‌شود. ما به یاد کشته شدگان خود سر تعظیم فرود می‌آوریم و با این حال لحظه‌ای از تلاش برای یک هدف غیر قابل جایگزین، یعنی دستیابی به پیروزی مطلق، دست نمی‌کشیم. با هم خواهیم جنگید و با هم پیروز خواهیم شد. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو گزارش میده. یکی از سخت‌ترین روزها پس از 3 ماه و اندی جنگ بین اسرائیل و حماس امروز در اسرائیل رقم خورد، در حالی که 24 سرباز این کشور در عرض یک روز در جنگ و نبردها در نوار غزه کشته شدند. 21 تن از این افراد در ساختمانی که یک تانک در کنار اون بوده و افراد حماس به سوی این تانک یک RPG شلیک می‌کنند و بر اثر این
لیک مین‌هایی که در ساختمان بوده منفجر میشه و این ساختمان بر سر سربازان فرود میاد، ویران میشه. 19 سرباز در اونجا کشته میشن و 2 سرباز در کنار تانک و 3 افسر ارتش هم روز گذشته در جنوب نوار غزه کشته شدن. هنوز معلوم نیست تا چه حد میتونه این خبر در اسرائیل بر روند جنگ تاثیرگذار باشه، اما همانطوری که دیروز هم اعلام کردیم چند طرح صلح روی میز هستش. یکی طرح صلح ایالات متحده، قطر و مصر هستش که اون را اسرائیل رد کرده، زیرا حماس بر اساس اون به گفته اسرائیل روی نوار غزه هنوز میتونه حکومت بکنه. طرح صلح اروپایی ها هستش که به تشکیل کشور فلسطین می انجامه که اون هم اسرائیل و همچنین حماس رد کرده. و طرح صلحی که خود اسرائیل، طرح آتش‌بسی که خود اسرائیل اون را ارائه کرده و در اون 2 ماه آتش‌بس خواهد بود، تبادل گروگان‌ها و پس از اون اسرائیل از مناطقی در نوار غزه بیرون میاد و همچنین یحیی سنوار و دیگر افراد حماس قرار هستش که از نوار غزه بیرون برن، تبعید بشن. آنچه که خیلی زود به گفته یکی از مقامات ارشد مصری حماس رد کرده و گفته که تنها وقتی مذاکرات را ما شروع می‌کنیم که آتش‌بس کامل برقرار بشه، جنگ به پایان برسه و اسرائیل نوار غزه را ترک بکنه. در این حال همچنان جنگ ادامه داره و اسرائیل میگوید که تمامی خان یونس در جنوب نوار غزه را محاصره کرده و چه به نظر میاد که روی ارتش اسرائیل در حال حاضر به شهر رفح هست، جنوبی ترین منطقه نوار غزه، جایی که گفته میشه تمامی رهبران حماس و همچنین گروگان‌ها در اونجا پناه گرفتن، در حالی که بیش از 500,000 نفر هم در حومه رفح هنوز کسانی هستند که از خانه خودشون به اونجا پناه آوردند. بابک اسحاقی گزارش می‌دهد از دقایق پیش هم شورای امنیت سازمان ملل متحد در مورد وضعیت خاورمیانه از جمله مسئله فلسطینیان جلسه تشکیل داده. این جلسه در سطح وزیران کشورهای عضو هست و وزیر خارجه فرانسه هم ریاست این نشست رو بر عهده داره. در این نشست آنتونیو گوترش دبیرکل سازمان ملل و وزرای خارجه ایران، اردن، ترکیه و لبنان هم سخنرانی میکنن. انتظار میره که اعضای شورای امنیت نسبت به وضعیت وخیم انسانی در غزه هشدار بدن و بسیاری از اعضا احتمالاً درخواستشون برای آتش‌بس رو تکرار میکنن. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل به ما پیوسته. میبینم که الان وزیر خارجه اسلوونی شروع کرده به صحبت کردن. مریم، الان هم داره رئیس جلسه نماینده فرانسه صحبت میکنه. چه میدونیم در مورد جلسه تا الان چه گذشته؟ و میدونم که وزیر خارجه ایران هم حضور داره، هرچند هنوز تصویر او رو ندیدم. فدا جلسه شورای امنیت در سطح وزرای خارجه کشورها دقایقی قبل آغاز شد و قراره که تقریباً 60 کشور در این جلسه از جمله 17 وزیر خارجه کشورهای عضو و منطقه شرکت و سخنرانی بکنند. دبیرکل سازمان ملل آنتونیو گوترش در ابتدای جلسه سخنرانی کرد. دبیرکل سازمان ملل دوباره بر آتش‌بس فوری، آزادی بی‌قید و شرط گروگان‌ها و ارسال کمک‌های بشردوستانه به نوار غزه تاکید کرد. دبیرکل سازمان ملل همچنین نسبت به سرازیر شدن خشونت‌ها به کل منطقه خاورمیانه پس از حملات جمهوری اسلامی به عراق، سوریه و همچنین کشته شدن چند سردار سپاه پاسداران به سوریه هشدار داد. پس از گوترش وزیر خارجه دولت فلسطین و بعد هم نماینده اسرائیل گیلاد اردان درباره وضعیت کنونی در نوار غزه و منطقه سخنرانی کردند. نماینده اسرائیل سخنرانیش خیلی قابل توجه بود. او در جلسه شورای امنیت با انتقاد از حضور امیر عبداللهیان وزیر خارجه ایران گفت که جمهوری اسلامی که مسئول حمایت از 90% بودجه ترور و تجاری و همچنین مسلح کردن حماس، حزب الله و حوثی‌ها هست و به اونا آموزش میده، قراره که در این جلسه سخنرانی بکنه. گیلاد اردان گفت که مسخره است که وزیر امور خارجه کشوری که حامی اصلی تروریسم در خاورمیانه است قرار امروز
در این جلسه حضور داشته باشه و شورا این اجازه رو به اون میده. او تشبیه کرد وزیر خارجه جمهوری اسلامی رو به وزیر خارجه هیتلر و گفت مثل این میمونه که وزیر خارجه هیتلر بیاد اینجا در مورد چگونگی دفاع از یهودیان یا یک بحث جدی در مورد صلح و امنیت منطقه سخنرانی بکنه. او گفت که حتی مردم ایران هم از رژیم آیت الله ها راضی نیستند. او دقیقاً به اعدام قبادلو اشاره کرد و گفت محمد قبادلو ساعاتی قبل از حضور امیر عبداللهیان در جلسه شورای امنیت توسط رژیم آیت الله ها اعدام شده و زنان و مردان و جوانان و نوجوانان در ایران توسط این رژیم دارن سرکوب و کشته میشن. در قبل از اینکه جلسه آغاز بشه فرداد لرد طارق احمد معاون وزیر خارجه بریتانیا در امور خاورمیانه اینجا با خبرنگاران صحبت کرد. او دوباره تاکید کرد که حملات بر حوثی‌ها از سوی دولت بریتانیا و آمریکا ادامه پیدا خواهد کرد. لرد طارق درباره انتقادها به حضور امیر عبداللهیان در نشست شورای امنیت و قرار دادن سپاه پاسداران در لیست گروه‌های تروریستی صحبت کرد. او به خبرنگاران گفت که بریتانیا همواره درباره نفوذ بی‌ثبات کننده سپاه موضعش رو واضح بیان کرده و به همین دلیل تحریم‌هایی رو علیه سپاه و مقاماتش وضع کرده. باید در مورد سفر امیر عبداللهیان هم بگم که او 21مین سخنرانی خواهد بود که در این جلسه سخنرانی خواهد کرد و به احتمال زیاد او در سخنرانی خودش از آمریکا و اسرائیل به شدت انتقاد بکنه. این سفر عبداللهیان در حالی انجام میشه که همزمان جمهوری اسلامی 2 معترض رو اعدام کرده و اینجا سر و صدای خبرنگاران و همچنین بعضی از نمایندگان کشورها در این مورد بلند شده. همزمان با سفر قبلی هم اگر یادت باشه سفر قبلی امیر عبداللهیان هم چند معترض در ایران اعدام شدن که اون زمان هم ما واکنش‌های رسانه‌ای زیادی داشتیم. به هر حال این سفر عبداللهیان برای شرکت در این نشست بوده. او با وزیر خارجه فرانسه و روسیه تا این لحظه دیدار کرده و به زودی با دبیر کل سازمان ملل دیدار خواهد داشت و موضوع اصلی موضوع سرازیر شدن خشونت در خاورمیانه خواهد بود و اینکه چطور جلوی حملات حوثی‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی در منطقه گرفته بشه. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگار ما از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. انتخابات درون حزبی جمهوری‌خواهان آمریکا امروز در ایالت نیو همشایر برگزار شده که در آن دونالد ترامپ با نیکی هیلی برای به دست آوردن نامزدی حزب جمهوری‌خواه در انتخابات ریاست جمهوری رقابت می‌کنند. رای دهنده‌ها در بسیاری از 221 شهر این ایالت از ساعت 6 بامداد، البته بعضی از حوزه‌ها از همون شروع نیمه شب به پای صندوق‌های رای رفتن. رایگیری در بعضی حوزه‌ها تا ساعت 19 و در بعضی دیگه تا ساعت 20 به وقت محلی ادامه داره. انتخابات مقدماتی امروز آخرین شانس نیکی هیلی، فرماندار سابق کارولینای جنوبی، برای حفظ نامزدی جمهوری‌خواهان، در حالی که نظرسنجی‌ها نشون میده دونالد ترامپ از او پیشی گرفته. ترامپ خواستار اتحاد جمهوری‌خواهان در نیو همشایر شد. هر روز حزب جمهوری‌خواه بیشتر متحد میشه. ما یه رقیب خیلی خوب داشتیم به اسم دسانتیس که سخت جنگید و مبارزه کرد و حالا یه رقیب دیگه به اسم هیلی مونده. اما الان وقت اینه که حزب جمهوری‌خواه متحد بشه. به همین خاطر خوشحالم که تا امروز تعدادی از رهبرهای قدرتمند و محترم به من پیوستن. الان همه ما در یه تیم بزرگ هستیم و 100% روی بایدن تمرکز داریم که باید در ماه نوامبر شکستش بدیم. بله، این یه گروه بزرگه. شما تعداد زیادی از اونها رو اینجا می‌بینید. متاسفانه اما همه نمیخوان کشورشون رو در اولویت قرار بدن. اینجا در نیو همشایر نیکی هیلی یه اتحاد نامقدس با چپ‌های رادیکال با شعار ترامپ هرگز بسته. آرش غفوری، تحلیلگر سیاسی، اینجا در استودیو با ماست. آقای ترامپ هم می‌بینیم این چند دقیقه پیش در زنده نیست، البته مال چند دقیقه پیشه که الان اسوسییتد پرس داره پخش میکنه. این روزی بسیار کلیدی است برای خانم هیلی دیگه. اگر یک شکل معجزه‌آسایی بتونه پیروز بشه که خیلی بعیده، یا دست کم رأیشو ببره بالا، چقدر فکر میکنی که همچنان احتمال داره برای کارولینای جنوبی و بعد ادامه تا سه‌شنبه بزرگ در رقابت‌ها بمونه؟ ببین اگر ببازه با فاصله زیاد ببازه 20% تو نظرسنجی‌های اخیر بالای 58-60% آقای ترامپ داشته، خانم هیلی دیگه عملاً شانسش رو از دست میده. چون ما میریم 2 هفته دیگه میریم توی نوادا. تو نوادا هم خواهد باخت
و نوادا هم انتخاباتش کلوزده، یعنی بسته است، شما فقط باید جمهوری خواه باشین که بتونین رای بدین. اونجا یعنی کلا نریتیو انتخابات رو یا روایت انتخابات رو میبازه تا رو بریم ساوت کارولاینا جنوبی که درسته که ایالت خودشه ولی بازم ایالت جنوبی آقای ترامپ توش محبوبه و همین سناتورش هم آقای اسکات رفت بهش چیز کرد دیگه، رفت رای داد به آقای ترامپ، این درست کرد. به خاطر همین خیلی من تصور نمی کنم اگر خانم هیلی نتونه اینجا برنده بشه بتونه توی ساوت کارولاینا تا ساوت کارولاینا برسه، به خصوصا که فاصلهشون زیاد باشه. ولی تو حرفاش البته میدونم دم انتخابات و رقابت‌های این چنینی حرفای این چنینی هم میزنن، ولی موقعی که با خبرنگاران صحبت میکنه حرف از اینه که قصد کنارگیری نداره و میخواد ادامه بده، ولی بالاخره یک مسیر ریاضی هم باید برای او وجود داشته باشه دیگه، مگر اینکه آقای ترامپ پرونده قضاییش به جایی برسه یا فوت بکنه، راه دیگری برای او آیا وجود داره؟ منطقا نه، حتما باید نیوهمشایر ببره یا خیلی باید. ببین سال 92 وقتی که بیل کلینتون به عنوان فرماندار جوون آرکانزا میاد آیووا رو میبازه، در نیوهمشایر دوم میشه ولی با فاصله خیلی کم. اونجا اصطلاحی داشتن خودش بگیم I'm a comeback kid، یعنی من بچه‌ای ام که برگشتم به بازی و اون شروع پیروزی‌های بیل کلینتون از همون موقع بوده با اینکه با فاصله کم هم باخته بود. به هر حال نیوهمشایر غافلگیری هم داشته بعضیا. میگم یکی از همین معروف تریناش همین بود. خانم هیلاری کلینتون سال 2008 وقتی آیووا رو میبازه و دیگه براش بد بود به عنوان کسی که خواننده پیشتاز بود، میره نیوهمشایر برنده میشه. مکین سال 2000 آیووا رو میبازه به جورج بوش، 2008 آیووا رو برنده، ببخشید نیوهمشایر برنده میشه. تو 2012 ریک سنتروم آیووا رو میبره، تمام میشه. میت رامنی نیوهمشایر رو برده توی 2012. تو 2016 تد کروز برنده میشه تو آیووا، تو نیوهمشایر دونالد ترامپ برنده میشه، میاد بالا. یعنی اینجوری اگر نگاه کنی هنوز به قول معروف میگم 1% 2% شانس هست واسه خانم هیلاری. من خانم نیکلی رو خیلی موقع به خصوص جمهوری خواهان طرفدار ترامپ با هیلاری کلینتون مقایسه میکنن دیگه، یعنی کسی که طرفدار جنگ و نمیدونم فلان اینا. بعضی موقع هیلاری کلینتون رو با نیکلی من بعضی موقع اشتباه میگیرم، ولی در صورت اگر به بازه فاصله زیاد عملا شانسش از بین رفته، اما اگر به هر دلیل فاصله خیلی کم باشه یا حالا یه اتفاق خاصی بیفته، چون میدونید توی نیوهمشایر اتفاقی که دیگه هم که هست اینه که شما اگر کاندیدایی باشین، اگر رأی دهنده‌ای باشین که ثبت نام برای هیچ کدوم از احزاب نکرده باشین، یعنی رأی دهنده ثبت نام کرده ی حزب دموکرات نباشین، شما میتونید بیاین توی انتخابات مقدماتی به هر کدوم از کاندیداهایی که میخوان، مثلا جمهوری خواهان، به هر کدوم از کاندیداهایی که میخواین رأی بدین. حالا ترامپ به اشتباهی جوری گفت انگار جمهوری خواهان هم میتونن رأی بدن، دموکرات هم میتونن رأی بدن، که اینطور نیست واقعا. دموکرات اگر شما باشین نمیتونین، مگر اینکه 3 ماه گذشته اسمش از لیست خارج کرده باشی یا الان به هیچ حزبی وابسته نباشی، بیای اونجا رجیستر ریپابلیکن جمهوری خواه و البته بعدش هم میتونی اصلا اسمت از لیست در بیاری، یعنی این شانس هم داری. چقدر فکر میکنی که اونا واقعا میتونن تاثیر بذارن تو نتیجه؟ ببین از لحاظ عددی رقمشون زیاده، 40%. از لحاظ تاریخی چقدر؟ از لحاظ تاریخی به اون اندازه نیست، برای اینکه ما احتمال داریم توی انتخابات احتمالاً 300,000 نفر ممکنه رأی بدن، یعنی میگن در بهترین حالت. ما توی 40% رأی دهندگان به صورت پتانسیل اینو دارن که از این گروه باشن، یعنی افرادی که به هیچ حزبی از هر کدوم از دموکرات‌ها، ما الان اگه شما بخواید رأی دهندگان رو توی نیوهمشایر بدونین، ما 40% از این افرادی که به هیچ حزبی نیستن داریم، 31% جمهوری خواه، مثلا 30% دموکرات یا 30% هر کدومشون، یعنی رقمشون 10% از بقیه بالاتره اگر به رأی بدن. آره، ولی خب نظرسنجی اینو نشون نمیده، یا حداقل تا الان هر نظرسنجی شده با اینکه خانم هیلی مثلا حمایت گاورنر فرماندار ایالت رو داره، آقای سونونو خیلی محبوبه، خیلی هم طرف، یعنی من هر شب، یعنی فاکس نیوز رو میزنی داره صحبت میکنیم، 5 دقیقه بعد رو CNN همینطوری داره از خانم هیلی دفاع میکنه. سونونو تمام سرمایه‌اش گذاشته، من که سونونو با ترامپ مشکل داره، همین 2 سال پارسال هم بود انتخاب شد دیگه دوباره به عنوان فرماندار ایالت نیوهمشایر، با ترامپ مشکل داره، ترامپ قبول نداره. دوست صمیمی آقای کریس کریستی بوده، کریس کریستی می‌خواست که ازش حمایت کنه و این کارو نکرد در نهایت، برای اینکه شانس خانم هیلی بیشتر می‌دید، تمام تخم مرغاش گذاشت خانم سبد خانم هیلی و خب رشد خانم هیلی هم تو نظرسنجی‌ها، ولی یک بخشش بخواد به همین دلیل بود. ولی بعد از شکست در آیووا، یعنی بعد از پیروزی آقای ترامپ به بگم در آیووا،
و بعدش هم رفتن آقای دیسانتیس که حدود 60% طرفدار آقای دیسانتیس هم که رأیشون خیلی زیاد نبود، 5-6% بودن، ولی 60-65%شون گفتن به آقای ترامپ رأی میدن. عملا تو نظرسنجی آقای ترامپ رفته بالا. اما اینکه حالا شما تو روزهای آخر اتفاق خاصی بیفته، خانم هری بتونه یه مقدار رأی بگیره از همین افرادی که میگم. دیگه روزهای آخری هم نمونده، همین الان دیگه چند ساعت مونده. هفتش الان ساعت 3:30 3 ساعت و نیم دیگه بسته میشه دیگه، این پول ها بسته میشه. چقدر اگر فاصلش رو بتونه یکم نزدیک بکنه به آقای ترامپ، چون بالاخره همونطور که پیشتر هم گفتیم نیو همشایر غافلگیری هم داشته دیگه، چقدر میتونه به کارولینای جنوبی که ایالت خودش هست دل ببنده؟ کارولینای جنوبی هم ایالتیه که روزهای اگه مثلا 2 ماه پیش ما نظرسنجی‌ها رو می‌دیدیم، کارولینای جنوبی بهترین شانس خانم هلی بود. یعنی توی نظرسنجی‌ها کارولینای جنوبی از جمله ایالت‌هایی بود که خانم هلی تو اونجا شانس نسبت به آیووا و نیو همشایر بیشتر داشت. ولی شما الان دارید می‌بینید اگه فرضاً آقای ترامپ ببره، حتی فاصله مثلا 10% یا 12% هم ببره، بازم روایت برده. میگم نوادا رو میبره، تو میشیگان هم دارن، تو فوریه ما 3 تا داریم، میشیگان، نوادا و ساوت کارولاینا، و عملاً روایت بازی رو باخته. شما وقتی روایت رو تو انتخابات می‌بازین که اون الان روایت درست می‌کنن که آقا اینجا هم بردیم، اونجا هم بردیم، اینجا هم بردیم، دیگه عملا شانس شما میاد پایین. به خاطر این خیلی فاصله خیلی مهمه. اگه فاصله کم باشه، اون روایت خانم هلیه که غالب میشه. یعنی اگه فرضاً آقای ترامپ 40% رای بیاره، خانم هلی مثلا 35% رای بیاره، 50% رای بیاره، 45%، میدونید فاصله خیلی اگه نزدیک باشه، اون موقع خانم هلی که میتونه روایت دست بگیره، بگه من تونستم خودم آقای ترامپ برسونم، حالا مثلا تو ساوت کارولاینا فعالیت میکنم، میتونم موفق باشم. اما اگه فاصله زیاد باشه، روایت رو ببازین، شما دیگه عملاً انتخابات رو باختید. ممنونم از تارش غفاری، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما. و ممنون از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید.